بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت حضار محترم. حقیقتش همسر من از اول انقلاب، از زمانی که از سال 61 با ایشون آشنا شدم، بسیار علاقه به انقلاب داشت، بسیار علاقه به کشورش داشت و همیشه به فکر این بود که بتونه کشور عزیزش رو یک جور این عقب ماندگی که سالیان سال در دوران شاهان گذشته پیش آورده بودن رو بتونن جبران بکنن. البته همسر من تنها نبود، خیلی از دوستان تحصیل کردش در دانشگاه ها بودن که تصمیم گرفتن دست به دست هم بدن و با کمک هم دیگه کاری برای ایران عزیزشون بکنن. البته هم کارهای بسیاری کردن، کاری کردن کارستان که دشمن نتونست طاقت بیاره، آنچنان طاقت نیوورد که حاضر شد 2 سال تموم زحمت بکشه برای کشتن همسر من تا راهکاری رو پیدا بکنه و بتونه به اون به شکلی که میخواد اون رو بکشه، که با اولین تروری که انجام میده بلافاصله ایشون کشته بشن. چون من همیشه اینو به مسئولین میگفتم، همسر من نه محافظی داشت نه وسیله‌ای داشت که از خودش دفاع بکنه، چطور با یه همچین بمب قوی تصمیم گرفتن که ایشون رو بکشن؟ اینقدر این بمب قوی بود که تا خونه های پشتی و کوچه جلوتر از ما هم شیشه هاشو شکست، تا فریزر ما درش شکست. فکر بکنین تمام کابینت ها درش باز شده بود و چینی آلاتی که توش بود ریخته بود بیرون و شکسته بود. من دارم قدرت انفجار رو برای دوستانم میگم. این قدرت انفجار انقدر بالا بود که روکار خونه همسایه ما که تازه ساخته شده بود، تمام روکارا کنده شده بود، لوسترا کنده شده بود، کتری آب جوش از روی اجاق گاز پرت شده بود. چرا باید دشمن با یه همچین قساوتی، با یه همچین روش وحشیانه‌ای باید عمل می‌کرد؟ من به مسئولین گفتم همسر منو راحت میتونستم با یه گلوله کارشو تموم بکنن یا با یه چاقو. ما بارها و بارها با همدیگه پیاده روی میرفتیم، بارها و بارها ایشون هر روز خودش گلها رو آب میداد. البته زمستون بود، تقریبا 2 هفته یه بار چون بارندگی اون سال کم بود خودش میرفت توی کوچه ساعت 12 شب گلها رو آب میداد. چرا اون ساعت خلوتی شب ایشون رو نکشتن؟ چرا باید به این شکل ایشون رو میکشتن؟ من فکر کنم دشمن با کشتن همسر من میخواست خیلی از کارهای دیگرم همزمان با اون انجام بده. دشمن با کمک از منافقین که همون مجاهدین خلق باشن، که نام خودشونو مجاهدین خلق گذاشتن، تصمیم گرفتن که اساتید برجسته مملکت رو، دانشمندان برجسته مملکت رو، کسایی که میخوان کاری برای این کشور بکنن رو از بین ببرن با قدرت بمب زیادی که گذاشته بودن، با ایجاد وحشت و رعب و زیادی که در مردم ایجاد بکنن و همچنین اختلافات داخلی که تصمیم داشتن بین همه مردم بندازن، میخواستن انقلاب و اینجوری از بین ببرن. خوشبختانه خب مردم ما بسیار آگاه هستن و همیشه در شرایط حساس در صحنه بودن و از این انقلاب خوب محافظت کردن. در اون از بره از زمانم همینطور همه عمل کردن و همه با دقت کامل عمل کردم.